سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب دیگه مشقاتون رو بنویسید به حرف پدر و مادر. به شهرستان بروزن رفتم و دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه. خب منتظر همکارا هستیم تا بیان و با هم به مدرسه بریم. امروز مدارس با 1 ساعت تأخیر باز میشه. سلام بچه ها، حالت خوبه؟ بچه ها حالا اگر بچه های خوبی باشین سر و صدا نکنید، درستون هم بخونید و قول بدین درس بخونید، بهتون جایزه میدم. آره جایزه آوردم داخل ماشین. اگر درستون رو بخونید سر و صدا نکنید، دیگه مشقاتون رو بنویسید به حرف پدر و مادرتون گوش بدین، بهتون جایزه میدم. این کارها رو میکنید؟ قول؟ خب باش. حالا من هم واسه دخترها هم واسه پسرها تعدادی جایزه آوردم. البته 1 نفر اونا رو به من داده که به شما بدم. خب و میدونین چیه؟ دفتر، مداد، پایکن، تراش، دیگه دستبند گفتم، دستبند، دیگه شکلات. ها؟ چی؟ قد مداد، دیگه سرمداد. حالا میارم شو خودتون میبینیم. نه خطش. خب همینجا بگین خیلی ممنونم که اینا رو فرستادین. رو به دوربین بگو دوست عزیز که اینا رو واسه ما فرستادین، خیلی ممنونم. 1 2 3. خب که اینا رو فرستاد. یه دستم بزنیم واسه. آفرین بچه‌های خوب. مثل اینه، نگاه کن بچه‌ها. حالا داخل ماشینه. یه هوا سرده، موتورخونه هم هنوز گرم نشده. ها؟ دست بزنه سیش، دست بزنه. کت و بخیه شواز کنم مثلا دنیا خیلی تا نماز کنم من اینسه میشه باز کن. گفتم اینسه میشه حسن تنو بوده اینجا خودتون اینجا خودتون باور میکنه بیان خودتون
الان سپید دو تا مداد یه هم پاکن چه روشه شکلات مداد یه سراش جیره مو بازن جیره مو یه دستبند یه نم مهره یه هم دفتر داخلشه یه دفتر مول خیلی خوبه؟ مهر سیکنی بچه ها از آقای حسین پور تشکر کنین بگو آقای حسین پور خیلی ممنون بگی یه بار دیگه نه از او کسی چی اون فرستاره با تشکر کنیم از او شخص هم چیه؟ با هم دوست من تشکر خب بیا این هم برو به تاراس این هم برو به تاراس اینشو با دوارن فرق میکنه سرشی کنی بسه دیگه برسیم به سراغ درس و مشق. خب دیگه کافیه اونا رو هم بذارین داخل چیفتون یا بذارین فکر کنم داخل چیفتون نمیشه زار نمیشه میشه. هم دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز داخل مدرسه بودم و اداره آموزش پرورش با من تماس گرفت و درباره فیلم گرفتن از دانش آموزان با هم صحبت کردیم که چندین کانال یا بگم چندین شخص که در سایر کانال های اشاعری فعالیت میکنن و من نسبت به اونها انتقاد کرده بودم به اداره آموزش پرورش رفته بودن و درباره من بد گفتن و تهمت‌های بسیار بدی به من زدن. حدود نیم ساعت پیش بود از اداره آموزش پرورش اومدم بیرون و به من گفت تمام ویدیوهایی که از دانش آموزان گرفتی باید حذف بشن و دیگه نباید از دانش آموزان فیلم برداری کنی. من از خودم دفاع کردم که واقعا من از والدین اجازه گرفتم و مانعی واسه این کار ندارم، چون طبق قانون اگر اجازه والدین و دانش آموزان رو داشته باشی میتونی فیلم برداری کنی، ولی اونا حرفای منو باور نکردن و گفتن اگر یک بار دیگر ویدیوها رو بارگذاری کنیم از مدرسه و دانش آموزان فیلم بگیریم شما رو به هیئت تخلفات میفرستیم و امکان داره که از معلمی هم اخراج بشی. حالا در این باره بیشتر باهاتون حرف میزنم. دوستان حالا من خواب بودم دیدم گوشیم زنگ خورده و ابوالفضل. حالا من دیروز وقتی اومدم جای نمیتی 4 بار با هم بازی کردیم و هر 4 بارشو باخت. حالا دیگه میخوام انتقام بگیرم و بیا با هم دیگه بازی. منو از خواب بیدار کرد و گفت بیا داخل جیم بتی. ولی میدونم بازم بازم دوباره باخت و میگفت دسته PS خراب بود. سلامی دوباره خدمت شما دوستان عزیز. معذرت میخوام که نتونستم دیروز فیلم آپلود کنم به خاطر حالا یک سری
مشکلاتی که واسم پیش اومده بود و این که الان اومدم داخل آرایشگاه و خاموامو این بار زیاد کوتاه. خب دوستان، حالا ما قبل از اینکه برم داخل مدرسه و دانش آموزا رو یاد برم چطور کار دستی درست کنین، سعی کنم داخل شب هم ابتدا یاد بگیرم تا موقعی که مدرسه هستیم و مشکل بر نخورم و بتونم بهتر آموزش دارم. حالا طبق آموزشی که داخل کتاب داره باید این گونه عمل کنیم. اول این خب حالا لبه پایینی سمت حدود 3.5 سانت. از این ور و حدود 3 سانت و هم 3 سانت. از این قسمتش دیگه حالا 2.5 سانت بیایم پایین. درست دارم.
تا این مرحله درست رفتیم. 2 سانت بیام بالا. خب شد. برگردون. اینو با برگردون. درست پیش رفتم. یعنی حالا باید نقاشی بکشیم روش. یه فقط 3 امتحانه وگرنه دوستان سعی میکنم که داخل مدرسه بهتر عمل کنم و حالا با لوازم بیشتری، حالا دایره و چشم و گوشی سینه به چشم، یه چشمش پایین یه چشمش بالا. ولی خب درست رفتیم، تقریباش درست رفتیم و ظالم. سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشین. درباره مشکلی که حرف زدم این که نتونستم در کانال ویدیویی آپلود کنم، واسه یکی از بچه ها کلاس 4 مشکلی پیش اومده بود، به خاطر همین به شهرستان بروزم رفتم. متاسفانه پدر این دانش آموز در یک سانحه‌ای چند سال پیش میمیره و مادرش به تنهایی از اون مراقبت میکنه. این دانش آموز بیماری التهاب مغزی داره و زیاد من از پزشکی بلد نیستم و نمیدونم دقیق این بیماری رو واسهتون توضیح بدم، ولی داروهای این بیماری بسیار گرونه و متاسفانه مادر این دانش آموز پول کافی واسه تهیه این داروها نداشت و من از طریق یکی از دوستان متوجه این قضیه شدم و به شهرستان بروزم رفتم و داروها این دانش آموز حدود $200 که من با کمک شما دوستان عزیز و به لطف حمایتی که همیشه از من و این کانال میکنید تونستم مقداری از این داروها رو واسه این خانواده این دانش آموز تهیه کنم. امیدوارم که این دانش آموز هر چه زودتر سلامتی خودش رو به دست بیاره. شاید کسانی الان داخل کانال نظر بدن که باز داره از شما بینندگان عزیز طلب پول میکنه، ولی من همچین کاری رو انجام نمیدم و این پولی هم که من به اون دانش آموز دادم از طرف شما بوده، چون اگر شما این کانال رو واسه تماشا انتخاب نمی کردی مسلما من پول کافی واسه تهیه اون داروها نداشتم و از این بابت از همه شما بسیار ممنونم. و اگر این دانش آموز سلامتی کامل رو به دست بیاره به لطف شما دوستان و خدای بزرگه. حالا درباره مشکل خودم باید بگم
چند تا از کانال های اشاری که من قبلا ضد اونا حرف زده بودم به اداره آموزش پرورش استان مراجعه کردم و از اونها خواستن که من دیگه از مدرسه فیلم برداری نکنم و به دروغ چیزهایی رو منتشر کردم، توضیح دادم به مسئولین که هیچ کدوم از اونها صحت نداشته، مثل اینکه من از دانش آموزان سوء استفاده میکنم، در حالی که این گونه نیست و با اجازه خودشون و والدین و مدیر مدرسه این کار رو انجام دادم. شاید این ویدیو هم بعد از چند روز خصوصی یا حذف بشه و الانم ریسک دارم میکنم که این ویدیو رو میذارم، چون شما داخل چند تا از ویدیوهای قبلی گفتیم منتظریم تا عکس العمل دانش آموزان رو بعد از تحویل هدیه ها ببینیم و من نخواستم این لحظات رو از دست بدید و واسه ادامه کار و فیلم برداری در مدرسه من به مجوز رئیس آموزش پرورش نیاز دارم که انشالله پنجشنبه یا جمعه یک دیداری با مسئولش دارم و امیدوارم که این جلسه به نتیجه خوبی برسه. حالا برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. دوست عزیزی نوشته آیا هر معلم یا استادی میتواند محل تدریس خود را انتخاب کند؟ خیر، این گونه نیست و محل تدریس معلم یا استاد بستگی به امتیاز اون شخص داره. هرچه امتیاز معلم بیشتر باشه در مدرسه های بهتری تدریس میکنه، ولی من خودم شخصه خواستم در اون مدرسه دور افتاده شرکت کنم و جانه میتونستم در یک روستای بهتر و نزدیکتر به شهر خودم مشغول به تدریس بشم. دوست عزیز نوشته امران کوریاهات بهتر شد. خدا رو شکر الان کوریاها نسبت به قبل خیلی بهتر شدن، ولی تحمل سرما رو ندارم و وقتی هوا سرد میشه نمیتونم از خونه بیرون برم، چون میترسم دوباره عفونت کنم. اگر پلیس افرادی را در حالت مستی یا مواد مخدر کشف کند چه می شود؟ از طرف قانون اونا مجازات میشن و اگر در حالت مستی باشن حدود چندین ضرب شلاق در انتظار اونهاست و اگر مواد مخدر ضبط بشه علاوه بر جریمه نقدی باید در زندان نیز زندانی بشن. دوست عزیزی نوشته من برزیلی هستم، اسم من آنا ماریا است. آیا با یک برزیلی ازدواج می کنید؟ من واقعا نمیدونم چی بگم. چندین بار من به این سوال پاسخ دادم و گفتم اگر از اون دختر خوشم بیاد و تفاهم داشته باشیم مسلما این کار رو انجام خواهم داد. چرا با خانواده دعوا کردی؟ میشه بگی؟ متاسفانه نمیتونم همه مسائل زندگیمو به شما دوستان عزیز بگم، به خاطر اینکه آبروی چندین نفر در خطر نیفته و ریخته نشه. جالب اینه
در همین ویدیویی که من این سوء تفاهمو که برطرف کردم که من پسر شیروان و زانبیبی نیستم، دوباره سوال پرسیدن آیا شما پسر شیروان و زانبیبی هستی؟ خب مسلماً نه. دین از 3 زمانی مصرف مشروبات الکلی را ممنوع کرده است. دین از زمان حضرت محمد تا به الان ممنوعه. در ابتدا که اسلام وارد شد و به وجود اومد، مشروبات الکلی حرام و ممنوع نبود، ولی به مرور زمان این مشروبات توسط حضرت محمد ممنوع شدن و این سفره هایی که هم میشنوید دوستم الان اومده پیشم، چون زای خوابی نداشت، چون راش دور بود و از مسافرت برگشته بود. چرا کشور رو ترک نمی کنید و به اروپا نمی آید؟ راستش نمیتونم کشور خودم و جایی که در اون زندگی کردم بزرگ شدم و فراموش کنم و ترک کنم. شاید بعضی از افراد راحت بتونن این کار رو انجام بدن، ولی همونطور که میدونی من یک آدم بسیار احساسی هستم و واقعا دوست ندارم کشور و زادگاه خودم رو ترک کنم. یک سوال: آیا قصد تغییر عکس پروفایل کانال خود را ندارید؟ من چندین بار به این مسئله فکر کردم و حتی خواستم به شما دوستان عزیزم بگم که در این نظرسنجی شرکت کنید که عکس کانال رو عوض کنم یا نه، و ممنون میشم اگر در این نظرسنجی هم شرکت کنید. چقدر اجاره در آن آپارتمان میپردازید؟ حدود 3 میلیون تومان به پول رایج ایران و بخوایم معادل دلاری اونو بگیم حدود $40 میشه. میخواهم بپرسم که آیا دولت شما برای اشعه و پرورش گوسفندان یارانه میدهد؟ حالا خدماتی به اشایر میدن، ولی این خدمات واقعا جزئی هستند و نمیتونن کمکی بزرگی واسه اشایر باشه. آقای عمران، چرا این اطلاعات را در مورد کشور خود میدهید؟ چون میخوام دوستان و بینندگان عزیز که در سایر کشورها هستند ایران واقعی رو بشناسن، چون چیزهایی رو که تا به الان مشاهده کردن خشونت، فقر و جدایی، و میخوام چهره واقعی ایران رو ببینن. رابطه شما با خانواده دورا چگونه است؟ تا حالا با اونا برخوردی نداشتم و اونها رو از نزدیک ندیدم، ولی فکر کنم جزء اولین کانال های اشاری هستش که ایجاد شده. امرو با ازلی از خانه خواهرت رفتی، با برادر شوهرت یامون دامادت کنار نمی آیی؟ آیا او شما را از خانهش بیرون کرد؟ نه، اینجوری نیست. من بعضی از وقتها، بعضی از روزها دچار افسردگی میشم و واقعا نمیتونم در یک
فضای چند نفره بنشینم و فوراً اون مکان رو ترک میکنم، با خاطر اینکه اون عزیزان هم ناراحت نشن. به خاطر همین زود از اونجا، از خونه خواهرم بیرون رفتم. آیا کودک می تواند در حین رانندگی روی بغل راننده بنشیند؟ خیر، این کار از لحاظ قانونی قدغنه و مجازات داره. سلام، آیا یک عشایری می تواند همزمان دو همسر داشته باشد یا باید زن اول را قبل از زن دوم طلاق دهد؟ در دین اسلام مردها میتونن 4 همسر انتخاب کنن و با اونا زندگی کنن. در مورد اینکه وقتی به خونه خواهرم میرم از من سوال پرسیدین که چه کسی از تو فیلم برداری میکنه. خواهرزادم از من فیلم برداری میکنه و خواهرم پشت صحنه است و این صحنه ها رو مشاهده میکنه. بعضی از سوالات واقعا ریز کننده هستن و من اونها رو با خوبی نمیتونم درک کنم و یه جورایی سوالای فلسفه‌ای هستن که نیاز به تفکر و فهمیدن سوال دارن. آیا یک پدر میتواند بچه‌هایش را در 7 سالگی از مادرش بگیرد؟ بله، اگر این پدر از لحاظ مالی و از لحاظ روحی و روانی در سلامت باشن و وضعیت خوبی داشته باشن میتونن این کارو کنن و فرزندان خودشون رو از مادرشون تحویل بگیرن، ولی مادرشون میتونن به دیدن بچه ها برن و اونها رو ببینن. خب فکر کنم تا همین اندازه کافی باشه و ببخشید اگر نتونستم به سوالات بیشتری پاسخ بدم. امیدوارم هر کجای جهان هستین یک زندگی شاد، موفق، طولانی و پربرکتی داشته باشین. دوستتون دارم و خدا نگهدار.